تاجیک نیستم. من هم افغان هستم. سلام دوستان عزیز، آرزومندم صحت کامل داشته باشین. من با حالت خنده میکنم. پودری شرم است برات، عیب است برات. یک ژورنالیست بودی، یک خبرنگار بودی. تو کسایی را نقد انتقاد میکنه که میگوی در زمان جمهوریت امنیت مردگاوخانه میگرفت. در زمان جمهوریت خود تو پودری خودت معتاد بودی. زن تو را خود در زمان جمهوریت دیگر نفر حمایت میکرد. همین زن تو را خود در زمان جمهوریت خود تو پودری بودی، مریض بودی، دیگر نفر حمایت میکرد، دیگر نفر تخته میکرد. آره ما خود در جمهوریت بودیم. من حیث یک ژورنالیست کار میکردیم، از همه چیز آگاه بودیم. عالمی کدام بیناموس، کدام بی عزت تر تاجیک گفته؟ تو سگ تاجیک هم شده نمیتونی. تاجیک تاریخ داره، تاجیک قهرمانی به دنیا نشان دادگی است، تاجیک عزت داره، تاجیک اقتدار داره. غیرت تاجیک در کل دنیا مشخص است. تاجیک توری مردگاه نداره، تاجیک توری به هویت نداره. تو خو غول بیناموس هستی، تو خو بیناموس هستی، تو خو یک مردگاه بودی. در صدر پد صد افغانی زنت پیش نمیکردی؟ تا اگر افغان خود، تا اگر تاجیک میشت، تو خود پدرت تر از خانه آخ نمیکرد. او بیناموس، کدام بی غیرت تر تاجیک گفته؟ کدام بی غیرت تر تاجیک گفته تر با تاجیک یک قبول میکنه؟ ما خو میبینیم تو را. اگر تو تاجیک بوده باشی خو تاجیک خود دو نمیزنی. اگر تاجیک باشی خود تو ناموس تاجیک دو نمیزنی. قربان نامت شم امشای مسعود. من میگم خاندان امشای مسعود رهبر ماست، تاجیک ماست، عزت ماست، افتخار ماست. احمدشاه مسعود، احمد جان مسعود مکتب ماست، او تاریخ ماست، او قهرمان ماست. تو میخیزی خود قطع احمدشاه مسعود، تو خود میخیزی قطع احمد جان مسعود مقایسه میکنی. تو بیناموس در جرمنی مردگاوی میکنی، به یک بیر شب و روز در صفات مجازی خوار مردم دو میزنی، به یک پیسه گفت، به یک پیسه بیر شراب. تو خود با احمد جان مسعود مقایسه میکنی، گپ میزنی، آب دانت میریزه، آب خشف دانت جمع کردن نمیتونی، دندان و دندان نمانده. من مطمئن هستم که هر کس در مقابل تو باشه صحبت بکنه، شاید از خشف دان و از بوی دان در مقابل تو شیشته نشوه، افهام و تفهیم نشوه. او بیناموس، تو برو اول زنت جمع میکردی در زمان جمهوریت، خودی تو مریض بودی، زن تو را دیگه نفر تخته کده میگشت. تو میخیزی از تاجیک بودن و افغان هم در تاریخ مشخص است، تاجیک هم در تاریخ مشخص است. احمد مسعود بسته امارات رو در لرزه آورده. تو در اروپا به خاطر پیسه یک گیف، به خاطر یک بیر شب و روز تاجیک گفته دو میزنی. تاجیک غیرت داره، تاجیک ناموس داره، تاجیک در زندگی تاجیک خود دو نمیزنه. تو خو غول هستی او بیناموس.